میکنیم، یعنی شونه میکنیم به ردیف، به ترتیب. پهن میکنیم، پنجه میزنیم، یعنی ما میگیم ناخن میزنیم و آقا شاطرم ور میداره، میذاره رو پارو، میذاره تو میشینه تو تنور. الان ما همین کار رو نسوزه. چینه بشه داخل تنور، داخل کوره.
نم خنک میشه. هیچی زمین باشه خمیر میشه، لایه هم داغه، بخار میکنه، لایه هم سیاه هم میشه. این الان این طلایی هم سیاه میشن. این هم پرکنجدون آقا این سیاه شد ترقه میزنیم، این به در نمیکنه، این نیست همین. الان داغ دستم نیست. سبوس های چی نیست.